درود بر شما، وقتتون بخیر. مانی پیامبر نقاش چیره دست و پزشکی حاذق بود که به گیاه ریحان علاقه ویژه‌ای داشت. مانی فرموده که من در خواب ریحان دیدم و یه فرشته یا پری در خواب گفت این ریحان را بگیر و من گرفتم و بر دستم مالیدم. پس از بیدار شدن آنچنان نقاشی کردم که بی‌نظیر بود. روی جلد کتاب ارژنگ مانی عکس ریحان حک شده بود. کتاب بی‌نظیرش که 32 سال برای نقاشی‌های اون وقت صرف کرده بود بنابر دلایلی نابود شد و مردم هنوز هم در کردستان وقتی می‌خواهند به کسی خسته نباشید بگویند این ضرب المثل را به کار می‌برند. مانی نوی یا مانگ نوی، یعنی ای انسان مثل مانی رنجت بی حاصل نباشد و مثل او پیامبر بی ثمر و بی نتیجه از کارت نشوی. آی درزا آنه گان ریحانه کا آنی شل بمپه جو بشلی شاله کی بخشم کله بان ورد خاله کی ورد خاله کی بمبر با ازار بر فروشه مکو بمدبقوا